سلام و درود به همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 58مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. در هفته گذشته حادثه تلخی رخ داد. محسن امیراصلانی به جرم توهین به حضرت یونس و بدعت در دین اعدام شد. محسن 8 سال و نیم گذشته رو در زندان سپری کرد. بدون شک اجرای چنین حکمی در کشوری که روزگاری قلب تمدن جهان به شمار میرفت یک فاجعه به حساب میاد. اما این فاجعه برای من تلختر بود، چرا که محسن دوست و همبازی دوران کودکی و نوجوانی من بود. محسن امیراصلانی به یک خانواده هنردوست و فرهنگ دوست تعلق داشت. برادران و تنها خواهر او از کودکی نوازنده سازهای سنتی بودند و می توانم به جرئت بگویم که این خانواده از بی‌آزارترین انسان‌هایی هستند که در عمرم دیدم. محسن امیراصلانی صبح روز چهارشنبه 2 مهر ماه در زندان رجای شهر به قتل رسید. بدون شک این اعدام یکی دیگر از نشانه‌های اعدام آزادی در ایران بود و برای کسانی که اصرار بر اجرای این حکم داشتند و به هر نحوی به اجرای این حکم کمک کردند، اعدام انسانیت بود. این اتفاق فقط یک خبر نبود، بلکه حکم تأییدی بود بر ترس و هراس حکومت از اندیشیدن. اما عوضش تیم والیبالمون خیلی خوبه. خب برمیگردیم به اخبار هفته گذشته. اخبار هفته گذشته حول 3 محور اصلی میچرخید. اول ادامه سریال نمایان شدن هرچه بیشتر فساد حکومتی در دستگاه‌های مختلف، خصوصا در زمینخواری و تاراج منابع ملی. دوم بازگشایی مدارس و روز اول مهر. و سوم رئیس جمهور منتخب و سفر به نیویورک و کلاً ادامه سریال مذاکرات. خب خیلی سریع میریم به دنبال فساد حکومتی. دست‌های آتشین پشت پرده یک حادثه آتشین. همونطور که در همین بخش خبری پخش کردیم، 10 هکتار از مراتع جنگلی در عاشوراده، تنها جزیره ایرانی دریای خزر، در هفته اخیر در آتش سوخت و خاکستر شد. حالا فرماندار شهرستان بندر ترکمن در این باره گفته بر اساس بررسی میدانی آتش سوزی این منطقه عمدی بوده و عامل انسانی در اون دخالت داشته. عامل انسانی هم بیکار یا مریض نیستش که بلنشه بره وسط جزیره آتش سوزی به راه بیاندازه. یه عوامل انسانی دیگه‌ای به این عامل انسانی گفتن بره اونجا آتش سوزی به راه بیاندازه تا جنگل‌ها و مراتع تبدیل بشن به زمین بایر و اون موقع راحت‌تر به تصرف در بیان. حالا متوجه شدین که چرا اینقدر راه به راه گوش و کنار کشور جنگل‌ها و مراتع آتش میگیرن؟ آتش سوزی جنگل و مرتع این بار در جاده چالوس. آتش سوزی در پارک ملی لار. باز هم آتش سوزی در قدیمی‌ترین پارک ملی ثبت شده کشور. این 6مین آتش سوزی در 2 ماه گذشته در پارک ملی گلستان است. و باز هم آتش سوزی این بار در مراتع طبیعی و زیستگاه خرس قهوه‌ای در پاسارگاد. بعد از اینکه جنگل‌ها و مراتع سوزانده شدن، این جنگل‌ها و مراتع تبدیل میشن به زمین‌های بایر و بی‌مصرف و برای استفاده بهینه از زمین‌های بایر و بی‌مصرف این زمین‌ها واگذار میشن به یک سری از افراد مؤمن و خدمتگزار که اتفاقا همشون جای مهر به پیشونی دارن، از بس عبادت میکنن. به گفته فرخی در چند وقت اخیر وسعت آتش سوزی ها در استان چهارمحال و بختیاری 98 هکتار، کرمانشاه 84 هکتار، فارس 313 هکتار، مازندران 80، کوهگیلو و بیرحمت 85، خراسان شمالی 6 هکتار، گلستان 1500 هکتار و کردستان هم 12 هکتار. و خلاصه این برادران خدمتگزار و مؤمن که اتفاقا خیلی هم ولایت مدار هستن، با استفاده از همین ولایت مداریشون این زمین ها رو به چنگ میارن. بخشی از این اراضی واگذار شدن در اون جایی که باید مصرف بشن مصرف نشدن، جاهایی است که زمین رو گرفتن برای یک واحد تولیدی در جهت اشتغال، در جهت تولید کشور بردن در جایی مصرف کردن، مثلا برج ساختن، ساختمان ساختن یا قطعه بندی کردن به صورت ویلا. قطعه بندی کردن به صورت ویلا. یک نمونه از این ویلا سازی ها کنار روستای ورسک مازندران روستایی ثبت شده به نام اجت، اونم تو دل جنگل. اول چیز منافع طبیعی بود دیگه، الان شورا شده، برای خود شورا دارن، ازم بازو کد گرفتن، دیار کد شورایی. خب من میتونن کد، یعنی کد روستا گرفتن؟ آره گرفتن دیگه. چجوری گرفتن؟ حالا گرفتن، پارتی داشتن گرفتن. حالا پرونده ساخت و ساز زمینخوارا به بهونه آباد کردن روستای نوظهور اجت رفته رو میز کمیسیون حذف 90 مجلس. رفته که رفته، مثل خیلی از پرونده‌های دیگه که رفته.
اصلا یه جایی هست در نظام مقدس تعبیه شده برای اینکه این پرونده ها بره اونجا. فعلا که این برادران مؤمن توی روستای خصوصیشون وسط جنگل دارن حالشو میبرن، هوای آلوده تهران هم تنفس نمیکنن. مردم هم مرتع و جنگل میخوان چیکار کنن که؟ مهم اینه که تیم والیبالشون خیلی خوبه. برخی شنیده ها حاکی از اینه که از خمیر مرغ در سوسیس و کالباس استفاده میشه. البته رئیس سازمان غذا و دارو از ممنوع شدن ورود خمیر مرغ به چرخه تولید سوسیس و کالباس خبر داده و گفته این موضوع از نیمه دوم امسال اجرایی میشه. حضور انورتون عرض کنم که خمیر مرغ نام ماده‌ای که از جداسازی گوشت مرغ از استخوان به وسیله روش‌های مکانیکی حاصل میشه. و تحقیقات جهانی که راجع به این ماده انجام شده نشان از آن دارد که استفاده از این ماده در فرورده‌هایی که در تهیه آن حرارت استفاده نمی‌شود مثل سوسیس و کالباس خطرناک است و ریسک بیماریزایی بالایی دارد. در ممالک غربی و استکباری که خیلی بدجنس هستند و همش به فکر مادیات هستند، مدت هاست که استفاده از این ماده در اون محصولات مثل سوسیس و کالباس ممنوع شده و حالا در ایران هم ممنوع شده. اما از سوی دیگه مدیرعامل شرکت تعاونی تولید کنندگان فرآورده‌های گوشتی ایران این کار رو غیر ممکن دونسته و گفته امکان حذف خمیر مرغ از سوسیس و کالباس وجود نداره و از مسئولان توقع داریم به صورت منطقی اظهار نظر کنن. منطقی باشن دیگه آقا جان، یعنی چه؟ غیر ممکنه اینا استفاده نکنن، پس استفاده میکنن. حالا مردم هم در معرض خطر ابتلا به بیماری‌های مختلف قرار میگیرن، خب بگیرن. مهم اینه که اینایی که اصلا به فکر مادیات نیستن به اندازه کافی سودشون رو ببرن. شما اگه خواستی میتونید این پرونده رو هم بفرستین به همون جایی که اون یکی پرونده اون روستای رفته رو همون میزه. حذف کامل پالم از لبنیات از اول مهر. رئیس سازمان غذا و دارو با بیان اینکه صنایع لبنی حق استفاده از چربی گیاهی رو ندارن و این موضوع به اونها ابلاغ شده، گفته این به این معنیه که چربی طبیعی شیر جایگزین پالم میشه و چون این موضوع قبلا به مسئولان صنعت لبنیات ابلاغ شده، اونها موظفن که این ابلاغیه رو از اول مهر. یعنی به جای اینکه کسایی که تا الان تقلب کردن و در محصولات لبنی روغن پالم ریختن محاکمه بشن یا حداقل جریمه بشن، بهشون ابلاغ شده که از این به بعد روغن پالم در محصولات لبنی استفاده نکنن. ما هم در مملکت عدل علی باید امیدوار باشیم که اونها به این ابلاغیه عمل کنن. حالا مردمی هم که در اثر مصرف اون محصولات لبنی مسموم 100 جور مرض گرفتن، خب می‌خواستن نگیرن. عوضش تیم والیبالمون خیلی خوبه. شناسایی و ممانعت از ورود 10,000 خودروی 0 کیلومتر دارای اشکال به بازار تازه ترین خبر دستگاه ناظر بر کنترل کیفیت خودروهای تولید داخل بود. 10,000 خودروی 0 کیلومتر دارای اشکال. تازه اینا اونایی که شناسایی شدن، اونایی که شناسایی نشدن و دادن به خلق الله بماند. با این وجود کم نیستند خریداران خودروی 0 کیلومتری که خودروشون مشکل داشته. نزدیک به 1.5 ماه من خریدم، 15 مورد داره. قالپاقای زیر تایر رو مثلا یکیشو نذاشتن. ماشین 0 که میگیری مثلا یه موتورش خرابه یا جلو بندیش مشکل داره. داخل اتاق یه صداهایی میاد که انگار مثلا این قالبا تحت فشاره. تون خراب میشه، تجهیزاتش زیاد به اونچنان کیفیت نیست. من یک هفته از ماشین خریدم، خراب شده نتونستم، یا مجبور شدم موتور بیام بیرون. البته این آدما میتونن خوشحال باشن چون تیم والیبالمون خیلی خوبه. خلاصه بعد اون موقع وقتی میپرسین چه وضعیه، اولا رندوم چکه، یعنی تمام محموله که کلا کنترل نمیشه. موضوع دیگه که باید مد نظر قرار بدید تولید پروسه است. شما هر جای این پروسه خطایی بروز کنه به مصرف کننده منتقل میشه. تاکید میکنم که در همه اینها به کنار بالاخره مسئولیت با خودروسازی است. به هر حال وقتی خودروهای 0 کیلومتر دارای اشکال به دست مصرف کننده میرسه، میشه نتیجه گرفت که خودروسازان دقت لازم و مطلوب رو در خط تولید ندارن که ندارن. فعلا که اونا دارن خودرو میسازن با همین کیفیت، مردم هم مجبورن به هر قیمتی که اونا میخوان این خودروها رو بخرن. در ضمن توجه داشته باشین که این کارخونه‌های خودروسازی یا از پول بیت المال ساخته شدن و گسترش یافتن، یا اینکه قبلا یک کسی اونا رو ساخته بوده و بعد از انقلاب شکوهمند نظام مقدس اونا رو مصادره کرده و در اختیار بیت المال قرار داده و به هر حال سود این کارخونه‌ها یا باید به بیت المال برگرده یا صرف مصارف عام المنفعه بشه یا حداقل صرف گسترش همون کارخونه ها بشه. ما تونستیم 2000 میلیارد تومان از خود صنعت خودرو به خودش تو این چند سال چند ماه
تزریق کنیم تولید. این یعنی خودروسازها هم مثل برخی سازمان‌ها منابعشون رو به جای تولید صرف خرید املاک و مستغلات و امور غیر تولیدی کردند که البته پس از تاکید دولت فروش اونها رو در دستور کار قرار دادن. بله، یعنی مدیران ولایت مدار که در رؤوس این شرکت‌های خودروسازی قرار گرفتن و بر اساس عمق جای مهره روی پیشونیشون درجه مختلف پیدا کردن توی این شرکت‌ها، رفتن برای خودشون شرکت باز کردن، ملک خریدن. به چه مقدار؟ بالغ بر 8000 میلیارد تومان پولی که در اختیار افراد غیر هست، خارج از چرخه خودروسازی هست. مثلا دوستان میگن که ما مبلغی از این پول رو در اختیار نمایندگی هامون قرار دادیم. 8000 میلیارد تومان خارج از چرخه خودروسازی. خب لازم نداشتن این 8000 میلیارد تومان رو. وقتی که امروز خودروساز ما له میزنه برای اینکه 1000 میلیارد تومان 2000 میلیارد تومان وام از بانک ها بگیره، دلیلی نداره که اصلا بره و دنبال اینکه شرکت داری کنه و شرکت بخره. چرا؟ دلیل داره. دلیلش رسیدن به معنویات از این جنسه. این تقریبا میشه 55000 یورو. طبعا 230 تومانی میشه. این لوستره چنده؟ لوسترش هم 32000. مغازه دوم دست گذاشتین روی دست مبل نشین. این الان قیمت آخرش چنده؟ تقریبا 78000 یورو میشه، تو رنج 300 میلیون تومان. با این قیمت این بالایی مشتری هم واقعا هست؟ بله، ما هفته چند تا سفارش میگیریم. تو مغازه سوم هم چشممون یه سرویس چایخوری رو گرفت. اون آخرش چند؟ اون 200 تومنه. پایین؟ هیچ. اون 1 میلیون تومان پایین نمیخوام. دیگه توالت فرنگی لوکس ندیده بودیم که چشممون به جمال یه دونه 250 میلیون تومانیش روشن شد. فقط پول زحمت نکشیده و مفت و میشه صرف توالت فرنگی 250 میلیون تومانی یا سرویس چایخوری 200 میلیون تومانی کرد. همون پولایی که از محل فروش ماشین‌های غیر استاندارد داخلی تامین میشه، یا فروش روغن پالم به جای چربی شیر به مردم، یا منابع طبیعی و جنگل‌ها که توسط برادران ولایت مدار تصرف میشه و فروخته میشه. اما خب عیبی نداره، به جاش تیم والیبالمون خیلی خوبه. اما هفته گذشته روز اول مهر، یعنی یک روز قبل از اینکه محسن رو به جرم توهین به حضرت یونس و بدعت در دین اعدام کنن، مدرسه‌های ابتدایی کار خودشون رو شروع کردن و در همین زمینه وزیر آموزش و پرورش هم امروز با به صدا درآوردن زنگ کلاس اولی‌ها یکی از 40 مدرسه اهدایی مقام معظم رهبری با آموزش پرورش رو افتتاح کرد. بله، مقام معظم رهبری که خیلی متواضعانه و مستضعفانه زندگی میکنن، پول از کجا آوردن که باش 40 تا مدرسه بسازن؟ همون 95 میلیارد دلاری که از طریق مصادره اموال مردم و بازگیری از کلیه واحدهای تولیدی داخلی کسب شده. توضیحات دقیق در این باره در طی 4 گزارش یک سال پیش توسط خبرگزاری رویترز منتشر شد. خب حالا که آقای بزرگ 95 میلیارد دلار از ثروت کشور رو در اختیار دارن، بعد خدمتشون عرض کرد که کشور خیلی بیشتر از اینها نیاز به مدرسه داره. تعداد زیادی ساختمان‌های مرتفع با تعداد بالا واحد مسکونی در دست ساخت هستش که ما برای سالهای آتی مخصوصا توی این حاشیه شهرها احساس خطر میکنیم. جمع‌بندی این بوده که اضافه بر فضاهای آموزشی که تاکنون ساخته شده باید 2200 مدرسه ساخته بشه. 2200 تا مدرسه کم داریم، اما عوضش تیم والیبالمون خیلی خوبه. اما از اینها که بگذریم، میرسیم به نیویورک و سریال مذاکرات. یکی از ستارگان این سریال آقای دکتر حسن روحانی، رئیس جمهور منتخب و معتدل نظام هستند. ایشون قبل از عزیمت به نیویورک یک مصاحبه‌ای داشتن با یکی از این شبکه‌های آمریکایی، همینایی که در اختیار صهیونیست‌ها هستن و اگر کس دیگه‌ای باشون مصاحبه بکنه به جرم تبلیغ علیه نظام دستگیر میشه. هر کس که در جهان دیگران رو میترسانه، به جان مردم و مال مردم و زندگی مردم آسیب میرسانه، نه تنها از اسلام فاصله زیاد داره، بلکه از همه ادیان آسمانی فاصله بسیار زیادی داره. هر کس که دیگران رو میترسانه و به جان و زندگی مردم آسیب میرسانه، از تمام ادیان آسمانی فاصله زیاد داره. پس رابطه ادیان آسمانی و نظام مقدس آشکار شد.
بعد از انقلاب شکوهمند مؤسساتی در نظام مقدس تأسیس شدند تا به بهانه‌های دینی یا با قول آقای روحانی به اسم اسلام به جان و به خصوص مال مردم تجاوز کنند. بدون شک بهائیان و دیگر اقلیت‌های دینی از اولین قربانیان این سیستم‌ها بودند. هزاران انسان از نوجوانان 15-16 ساله تا اشخاص کهنسال 70-80 ساله به بهانه‌های واهی مفسد فی الارض خونده شدند و به جوخه اعدام سپرده شدند. و این رفتار تا همین امروز هم ادامه داره، مثل اعدام محسن امیراسلانی. توحش، گردن زدن در دنیای امروز هیچ مفهوم و معنایی نداره. اعدام در ملأ عام و سنگسار کردن و قطع انگشتان دست در دنیای امروز مفهوم و معنا داره، جز این که گروهی میخوان برای منافع دیگران یا برای منافع خود انسانیت رو زیر پا بگذارن. بله، واقعا باید فهمید که این گروه چه منافعی از این کارا کسب میکنن. منطقه ما، جامعه بشری سالیان دراز هست با معضلی به نام افراطیگری، خشونت و تروریسم مواجه هست. بله، 35 سالی میشه. یعنی قبل از انقلاب شکوهمند کسی اصلا نمیدونست افراط چیه که بخواد افراطی بشه، اما بعد از انقلاب شکوهمند هواپیما دزدی، گروگانگیری، بمبگذاری و حملات شهادت طلبانه در دنیا شتاب گرفت تا همین امروز. آمریکایی‌ها و دیگران سالیان دراز هست که ادعا میکنن میخوان با تروریسم مبارزه بکنن، اما مهم این است که ببینیم چرا تاکنون ناموفق بودن. بله، این واقعا خیلی مهمه. بدون شک نقش نظام مقدس در این عدم موفقیت کم برجسته نبوده که ما در این برنامه به اون نمیپردازیم. اما از نکات جالب این مصاحبه من نگفتم بود. با هواپیمای با خلبان یا بی خلبان هدفی را درست یا نادرست مورد بمباران قرار دادن حل معضل نیست. حملات هوایی آمریکا کمک نکرده که داعش عقب نشینی بکنه، یعنی هیچ موفقیتی نداشتند؟ من نگفتم تأثیر داشته یا نداشته. چطور فقط بمباران هوایی؟ آمریکایی‌ها میترسن کشته بدن در عراق؟ آیا جناب عالی پیشنهاد میکنید که آمریکا باید نیروهای زمینی بفرسته به داخل عراق یا سوریه؟ من نگفتم. من گفتم که صدر احمد با آقای احمدی نژاد حداقل از این سوتیا نمیداد، یا از قبل از خجالت مصاحبه کننده در اومده بود که دیگه اینقدر بهش گیر نده. به هر حال آقای روحانی که تا 2 هفته قبل هنوز برنامه‌ریزی نکرده بودن که میخوان برن نیویورک، تصمیم گرفتن که برن نیویورک و در مراسم بدرقه یه صحبتایی راجع به مذاکرات فرمودن. در این مذاکرات اگر اون چه 5 به اضافه 1 از ما میخواد شفافیت بیشتر در چارچوب مقررات بین المللی، ایجاد اعتماد دو طرفه، احترام متقابل هست، قابل قبوله. قابل قبوله. احترام دو طرفه این نظام مقدس یعنی ما هر کاری دلمون خواست انجام بدیم، پرچم هر جای خواستیم آتیش بزنیم، کارناوال مرگبر آمریکا را بندازیم، بالاترین مقام سیاسی کشورمون هر چی از ذهنش در اومد بگه، ولی اونا مقام سیاسی دست چندمشون هم راجع به ما اظهار نظر نکنه، تمام تحریما رو هم بردارن. یه نمونه از این احترام‌های متقابل نظام مقدس اتفاقا مربوط میشه به همین چند روز پیش. امر مضحک این است که با این کارنامه سیاه آمریکا امروز در راه مبارزه با تروریسم غش کرده است. شیطنت‌آمیزتر برخی اظهارات مسئولین آمریکا با حرف‌های نسنجیده و کودکانه خوی استکباری آمریکاست و علاقه‌ای به کرشمه‌های بیخاصیت سیاسی آمریکا ندارد. رئیس نمایندگان مجلس کشور تشریف داشتند. تمام این افاضات کاملا محترمانه تنها در یکی از نطق‌های ایشون از دهانشون خارج شد. اما ناراحت نباشین، عوضش تیم والیبال اون خیلی خوبه.
اما برگردیم به اون مذاکرات. اگر اراده جدی در دو طرف باشه که در طرف ایران حتما هست، ما میتونیم در فاصله زمانی 2 ماهه پیش رو به توافقاتی دست پیدا کنیم. گیر کار همینجاست که در طرف ایران حتما نیست. یعنی اراده جدی برای رهایی از شر تحریما هستا، ولی اشتباه محاسبه یک کسی همه چی رو به هم میریزه. آقای بزرگ اصولا فکر کردن که با گردنکلفتی و داد و بیداد کردن و شلوغ شدن منطقه، نظام مقدس میتونه از زیر تعهداتش شونه خالی کنه. مثل خود کشور که هیچ کس پاسخگو نیست و هیچ کس به هیچ تعهدی عمل نمیکنه. اما جامعه جهانی اینجوری نیست و وقتی کشوری تعهدی میده باید به اون تعهد پایبند بشه. نه اینکه در روزهای آخر بزنه زیر حرفاش. هدف اونها این است که جمهوری اسلامی رو در باب ظرفیت غنیسازی مثلا، حالا که یکی از مسائل، به 10,000 سو راضی کنند. منتها از 500 سو شروع کردن، 500 سو، 1000 سو، که حدود 10,000 سو مثلا حدود 10,000 سانتریفیوژ همین قدیمی هایی که از قبل داشتیم و داریم، این مقدار محصول این مقدار سانتریفیوژ. هدف اونا اینه. مسئولین ما میگن ما به 190,000 سو احتیاج داریم. خب باید نیاز کشور تامین بشه. اصل حرفی که آمریکایی‌ها تو این قضیه دارن حرف ناحقی است. بله، این سخنان آقای بزرگ چند روز قبل از پایان مهلت توافقنامه قبلی بود و درست زمانی که همه توافقات انجام شده بود تا معاهده امضا بشه، ایشون تو لحظه آخر نظرشون عوض شد و خب معاهده‌ای هم امضا نشد و به جاش توافقنامه برای 3 ماه دیگه تمدید شد. بنابراین همه چی الان به نظر ایشون بستگی داره و به عبارت دیگه سرنوشت همه ما به دست کسیه که سواد علمیش، یعنی فیزیک، شیمی، ریاضی یا مثلا زیست شناسیش بیشتر از 3 راهنمایی نیست. چون طلبه ها از 3 راهنمایی میرن مدرسه طلبگی، اونجا هم از این درس‌ها بهشون یاد نمیدن. تازه 3 راهنمایی 50 سال پیش. ولی عوضش چی؟ تیم والیبالمون خیلی خوبه. هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. با تشکر از همه شما که تا الان همراه برنامه بودین و با تشکر از تلویزیون اندیشه. در پایان جا داره تا یک بار دیگه یادی بکنم از محسن امیراصلانی. ظاهرا روز جمعه 28 شهریور ماه امسال یک ویدیویی در یوتیوب به نام محسن منتشر شده که بعضی عقیده دارن دلیل عجله در اجرای حکم محسن انتشار همین ویدیو بوده. نام این ویدیو هست آلبوم عکس‌های محسن امیراصلانی. این برنامه رو با بخشی از همین ویدیو به پایان میرسونم که خودش گویای همه چی است. این آلبوم عکس‌های من است. فکر می‌کنی من چه شکلیم؟ این تصویر کودکی من است. و تمام این تصاویر عکس‌های کودکی من و توست. و این تصاویر برادر کوچک من است. و این تصاویر خواهر من است.
و این تصاویری برای برادر بزرگ من است. و این تصاویر پدر رنج دیده من است. پدری که رنج تورم و گرانی و وعده‌های دروغ شما ایمانش را گرفت. پدری که هر چند وقت یک بار در این شهر توسط راهزنان زورگیری شد. و این تصاویر مادر من است. و اینها تصاویر شماست. این آلبوم خاطرات من است و این سرزمین من است و سرزمین تو. و اگر این تصاویر را باور نکردی، این صدای من و پیام من است برای تو و هر کس که در این سرزمین آزاده است. حلم ناصرنیان سورنی، آیا کسی هست که مرا یاری رساند؟ آیا کسی هست که ما را یاری رساند؟